درود بر شما. سرخط مهمترین خبرها. واکنش امارات اسلامی به برگزاری نشست سالانه سازمان ملل متحد. سخنگوی امارات اسلامی میگوید که جهان باید با حکومت سرپرست افغانستان تعامل مثبت داشته باشد. نیازمندی است باید هم دنیا و کشورها با افغانستان تعامل حسن و خوب داشته باشه و روی تعامل میتونیم بعضی از ملحوظات که وجود داره خودش راه حل پیدا بکنه. ابراز علاقه امارات اسلامی به اشتراک در نشست اقتصادی بریکس. معاون سخنگوی امارات اسلامی گفته که درخواستی را برای اشتراک نمایندگان حکومت سرپرست در این نشست با کشور میزبان در میان گذاشتند. افغانستان چون مخبروتی او د اقتصادی پراختیا په حال کې هوت د افغانستان لپاره دا ډیره مهمه ده چې په دغه سي ادامه نگرانی ها از اخراج مهاجران افغان از کشورهای همسایه. وزیر اطلاعات ایران اعلام کرده که برای جلوگیری از ورود پناهجویان افغان طرح هوشمندسازی مرزها را در زیر کار دارد. با چه حق به حقوق به 17 میلیون نفر افغانی اجازه رسوب و ماندگاری در کشور و استفاده از یارانه مردم ایران داده می شود؟ و تأکید رئیس جمهور ایران بر تأمین آتش‌بس فوری در غزه. مشروع خبرهای 5:30 به گونه زنده با من رشاد ظریر از یک. همزمان با دومین روز برگزاری 79 نشست مجمع عمومی سازمان ملل در نیویورک، سخنگوی امارات اسلامی میگوید که جهان باید با حکومت سرپرست افغانستان تعامل مثبت داشته باشد. ذبیح الله مجاهد از سازمان ملل خواست که به وظایف خود در این راستا عمل کند و به حکومت سرپرست افغانستان اجازه دهد که با جامعه جهانی وارد تعامل شود. جزئیات بیشتر با مشعل ایوبی. ذبیح الله مجاهد، سخنگوی حکومت سرپرست، بر تعامل مثبت جهان با امارت اسلامی افغانستان تاکید کرده است. وی همزمان با دومین روز برگزاری 79 نشست مجمع عمومی سازمان ملل متحد گفته که آن سازمان باید به وظایف خود در قبال افغانستان به درستی عمل کند و اجازه دهد که نظام حاکم در این کشور با جهان وارد تعامل شود. نیازمندی است باید هم دنیا و کشورها با افغانستان تعامل حسن و خوب داشته باشه و روی تعامل میتونیم بعضی از ملحوظات که وجود داره خودش راه حل پیدا بکنه و همچنان افغان ها هم نیازمندی تماس و ارتباطی خوب با کشورها هستند. ارگان سازمان ملل متحد در این عرصه باید وظیفه خود را به گونه درست انجام بدهد و همچنان از موقف فعلی که افغانستان را نمیگذاره به پیش بره یا تماس خود با کشورها داشته باشه باید بگذارد. یک تغییر مثبت تر پالیسیشان وجود بیاید. در همین حال جو بایدن رئیس جمهور امریکا در این نشست بار دیگر از تصمیم خود مبنی بر خروج نظامیان امریکایی از افغانستان دفاع کرد و آن را سخت اما درست دانست. بایدن افغانستان را به ویتنام تشبیه کرد و گفت که وی به طولانی ترین جنگ امریکا در این کشور پایان داده است. زمانی که به عنوان رئیس جمهور کار خود را آغاز کردم، افغانستان به ویتنام دیگری برای آمریکا تبدیل شده بود و طولانی ترین جنگ ما به شمار می رفت. مصمم بودم که این جنگ را پایان دهم و همین کار را کردم. این تصمیم سخت اما درست بود. بایدن در آخرین سخنرانی خود به حیث رئیس جمهور ایالات متحده در این نشست افزود که هزاران سرباز آمریکایی در 20 سال حضور آن کشور در افغانستان کشته و زخمی شدند. 13 brave Americans lost their lives along with hundreds of Afghans in a suicide bomb. 13 آمریکایی همراه با صدها افغان در یک حادثه انتحاری جان خود را از دست دادند. من هر روز با آنان فکر می کنم. من با تمام 2461 نظامی کشته شده و 20745 سرباز آمریکایی که در طول 20 سال جنگ در افغانستان زخمی شدند فکر می کنم. تأکید جو بایدن رئیس جمهور آمریکا در 79 نشست سازمان ملل بر محور حفظ منافع ملی کشورش بوده. تمام کشورها بر مبنای حفظ منافع ملیشان
گام‌های اقتصادی سیاسی نظامی را برمی‌دارند و یا هم در مقابلش ایستاده میشن. ای که او از افغانستان چگونه خارج شدن و ای که بر افغانستان چی برنامه دارن، امیدوار هستم آرامش را بر ملت افغانستان بخواهند، نه ایجاد تقابل را. 79مین نشست مجمع عمومی سازمان ملل متحد روز سه‌شنبه 24 سپتامبر با اشتراک نمایندگان بیش از 190 کشور در مقر این سازمان در نیویورک در حال آغاز شده که از نماینده امارت اسلامی افغانستان در آن دعوت نشده است. رئیس جمهوری تاجیکستان در 79مین مجمع عمومی سازمان ملل از جامعه جهانی خواسته تا برای جلوگیری از وقوع بحران انسانی در افغانستان کمک کند. او همچنان تأکید کرده که تاجیکستان از صلح و ثبات پایدار در افغانستان پشتیبانی می کند. همزمان با این، نخست وزیر پاکستان با دبیر کل سازمان ملل در حاشیه این نشست در مورد تحولات خاورمیانه و دیگر مسائل منطقه‌ای به ویژه افغانستان گفتگو کرده است. شرح بیشتر از اسماعیل سادات. امام علی رحمان رئیس جمهور تاجیکستان در 79مین مجمع عمومی سازمان ملل گفته که کشورش از برقراری صلح و ثبات پایدار و توسعه اقتصادی و اجتماعی در افغانستان حمایت می‌کند. آقای رحمان از کشورهای جهان خواسته که برای جلوگیری از وقوع بحران انسانی در افغانستان کمک کنند. همچنین ما جانبدار استقرار صلح و ثبات پایدار و رشد اقتصادی و اجتماعی در افغانستان همسایه هستیم. به این مقصد تاجیکستان همیشه آماده مساعدت در مسیر احیا و رشد ساحه‌های گوناگون حیات آسایشته در افغانستان می باشد. در برابر این، از جامعه بین المللی باز هم دعوت می نمایم که با مقصد پیشگیری از بحران بشری کمک‌های خیش را به مردم از اذیت‌کشیده افغانستان از جمله به منطقه‌هایی که در پی آفت‌های طبیعی ضرر دیدند دریغ ندارند. قبلا با افغانستان از روی مخاصمت و تقابل پیش آمد می‌نمودند. امروز امارت اسلامی توانسته توجهشان را به طور مثبت به طرف افغانستان جلب کند. یکی از کشورها تاجیکستان است. ما می دیدیم که تا چند روز قبل تاجیکستان بر علیه منافع افغانستان عمل می کرد. در این اواخر سیاست خود در مورد افغانستان تغییر داده. می خواهد که با افغانها و امارت اسلامی افغانستان تعامل بیشتر داشته باشد. از این سبب است که در جلسه سازمان ملل متحد به خاطر افغانستان اونا دادخواهی کردن و گفتن در شرایط اساس مردم افغانستان تنها نمانید. همزمان با این، شهباز شریف نخست وزیر پاکستان با آنتونیو گوترش دبیر کل سازمان ملل متحد در حاشیه این نشست دیدار کرده است. در این دیدار دو طرف در مورد تحولات خاورمیانه و دیگر مسائل منطقه‌ای به ویژه اوضاع افغانستان گفتگو کردند. با این حال آگاهان اقتصادی نقش تاجیکستان را در همگرایی اقتصادی منطقه‌ای و رشد اقتصادی افغانستان سودمند می‌دانند. تاجیکستان زمونږ نږدې ګاونډی هیواد ده، ګرچه مثلا د اقتصاد لحاظ دومره زیات پیاوړی نه ده، خو موږ سره نږدې ګاونډی ده. کولی سي چې د افغانستان سره اقتصادي روابط او د افغانستان په اقتصادي مسایلو کې د هغوی مرسته همکاري هم د تاجیکستان لپاره ګټوره تمامه سي او هم د افغانستان لپاره. گفتنی است که مراد نورتلا وزیر خارجه قزاقستان در 79مین مجمع عمومی سازمان ملل خواستار ایجاد یک مرکز منطقه‌ای برای اهداف توسعه پایدار در آسیای مرکزی و افغانستان شده است. وی افزوده که قزاقستان تصمیم دارد نخستین نشست منطقه‌ای تغییرات اقلیمی را در سال 2026 برگزار کند. حمدالله فطرت معاون سخنگوی امارت اسلامی خواستار دعوت از حکومت سرپرست در نشست سران کشورهای بریکس شد. برخی از آگاهان سیاسی و روابط بین الملل میگویند که حضور نماینده امارت اسلامی در نشست بریکس سبب تقویت روابط میان افغانستان و کشورهای منطقه خواهد شد. شرح بیشتر از سید بلال سیاد.
حمدالله فطرت معاون سخنگوی امارت اسلامی ضمن این که نشست سران کشورهای بریکس را از رهگذر اقتصادی مهم می‌داند، می‌افزاید که امارت اسلامی مایل است در نشست بعدی مجمع سازمان بریکس اشتراک کند و درخواست خود را در این زمینه با کشور میزبان در میان گذاشته است. بریکس یو مهم اقتصادی فورم ده او په دې کې د نړۍ د سترو منابعو او سرچینو لرونکو اقتصادي هیوادونو عضویت لري. افغانستان چون مخ پر ودی او د اقتصادي پراختیا په حال کې هیواده، د افغانستان لپاره دا ډیره مهمه ده چې په دغه سي اقتصادي ناستو کې حضور پیدا کړي. د افغانستان اسلامي امارت لیوالتیا لري چې په بریکس راتلونکي فورم کې حضور ولري او په دې ارتباط یې له کوربه هیواد سره خپله دغه غوښتنه شریکه کړې ده. در همین حال برخی از آگاهان سیاسی و روابط بین الملل بر حضور حتمی حکومت سرپرست در نشست‌های بزرگ تأکید کرده و می‌افزایند که این اقدام سبب برقراری روابط خوب سیاسی و اقتصادی میان کشورهای منطقه و افغانستان می‌شود. بریکس نه تنها که روابط سیاسی و اقتصادی میان افغانستان و کشورهای عضو و ایمان بریکس و کشورهای افغانستان تأکید می‌یابد، بلکه این روابط می‌تواند در قسمت تأمین صلح و تأمین بهتر در منطقه و مخصوصا رفع نگرانی های امنیتی که جرم کشورهای بریکس در مورد افغانستان وجود دارد برداشته خواهد شد و امیدوار است که مقامات حکومت سرپرست بتوانند از این فرصت های طلایی به نفع مردم افغانستان و خاطر گسترش رابط سیاسی و اقتصادی استفاده های عظیمی نمایند. افغانستان باید عضو فعال جامعه بین المللی باشد، نه تنها به اشتراک در کنفرانس بریکس بلکه در تمام نشست های جامعه بین المللی به هر سطحی که دایر میشه باید افغانستان حضور داشته باشد. قرار است نشست بریکس با حضور رهبران کشورهای این سازمان از 22 تا 24 ماه آینده میلادی در شهر کازان روسیه برگزار شود. روسیه اعلام کرده که نشست پیشرو بر توسعه همکاری ها در سه حوزه کلیدی سیاسی و امنیتی، اقتصادی و فرهنگی متمرکز خواهد بود. اسماعیل خطیب وزیر اطلاعات ایران اعلام کرده است که برای جلوگیری از ورود پناهجویان افغان طرح هوشمندسازی مرزها را در دستور کار دارند. در همین حال آگاهان امور مهاجرت میگویند که پناهجویان افغان در ایران در وضعیت بد قرار دارند. در پی نگرانی های مقام های ایرانی از ورود پناهجویان بدون مدرک افغان به ایران، اسماعیل خطیب وزیر اطلاعات ایران که برای پاسخگویی به پرسش های نمایندگان آن کشور به مجلس شورای اسلامی دعوت شده بود، در بخش از سخنانش به پناهجویان افغان اشاره کرد و گفت که برای جلوگیری از ورود پناهجویان افغان طرح هوشمندسازی مرزها را در دستور کار دارند. وزیر اطلاعات ایران مدعی شده که دشمن قصد ناامنسازی ایران را دارد. دشمن قصد دارد ایران را ناامن کند و ناامنی را به داخل کشور بکشاند. ما برای جلوگیری از ورود پناهجویان به ایران طرح هوشمندسازی مرزها را در دستور کار داریم. همزمان یک نماینده شورای اسلامی ایران با انتقاد از برخی سیاست‌های ایران در قبال پناهجویان افغان مدعی شده است که همکنون 17 میلیون افغان در ایران زندگی می‌کنند. او ازدواج شهروندان خارجی با زنان ایرانی را خلاف قانون آن کشور دانسته است. با چه حق و حقوق به 17 میلیون نفر افغانی اجازه رسوب و ماندگاری در کشور و استفاده از یارانه مردم ایران داده می شود. در قانون اجازه ازدواج اتباع خارجی با بانوی ایرانی خلاف قانون است. در همین حال آگاهان امور مهاجرت به این باورند که پناهجویان افغان در ایران با رفتار نجات پرستانه و نابرابری های شدید روبرو هستند و لازم است تا همکاری های اقتصادی و آموزشی با آنان در ایران صورت گیرد. در حال حاضر مهاجرین افغان در ایران با مشکلات زیاد مواجه هستند. مشکلات اقتصادی، محدودیت های حقوقی و قانونی و همچنین تبعیض و آزار و اذیت اجتماعی شرایط زندگی آنها را سخت و سخت‌تر نیز کرده است. نظام حاکم بر قدرت در افغانستان به دلیل کمبود نیروی انسانی خواهان برگشت مهاجرین می باشند و از طرف دیگر این مهاجرین برگشت داده شده با مشکلات مختلف در زمینه های اقتصادی، فرهنگی، اجتماعی و آموزشی روبرو هستند. بر اساس آمارهای وزارت داخلی ایران همکنون 5 میلیون پناهجوی افغان به گونه رسمی و غیر رسمی در آن کشور زندگی می کنند. این در حال است که پناهجویان افغان همواره از وضعیت بد و برخورد پلیس ایران شکایت دارند.
سرپرست وزارت صحت عامه از تمام کشورهای خارجی خواست که موضوع صحت و سیاست را از هم جدا سازند و در بخش صحی با امارت اسلامی همکاری کنند. در همین حال معین عرضه خدمات صحی این وزارت میگوید که بیش از 1 میلیون کودک در افغانستان از تطبیق واکسین باز ماندند و آنان در تلاشند تا در 8 ماه دیگر نزدیک به 200,000 کودک را واکسین کنند. احمدشاه غفاری با شرح بیشتر. در مراسم گشایش ساختمان جدید مافیاد کتلوی، مولوی نورجلال جلالی سرپرست وزارت صحت عامه میگوید کودکان آینده سازان کشورند و باید از آنها به گونه درست حفاظت شود. با گفته وی این وزارت در تلاش است تا خدمات صحی را بیشتر تقویت کند و از تمام کشورهای خارجی میخواهد که موضوع صحت را سیاست جدا ساخته و در این عرصه با امارت اسلامی همکاری نمایند. ماشومان د ټولنې راتلونکي جوړي چې باید دوی لازمه روغتیایي حقوق ته درناوی وشي او د هغوی په وړاندې مسؤلیتونه ادا کولو سره باید اړینې هڅې ترسره شي چې روغتیا او سیاست باید سره بیل وي. نړیوال همکاران چې تل د مور او ماشوم د حقوقو دایان دي باید د روغتیا په برخه کې زیات همکاری وکړي. در همین حال مولوی عبدالولی حقانی معین عرضه خدمات صحی وزارت صحت عامه میگوید 1.8 میلیون کودک از تطبیق واکسین باز مانده و تا 8 ماه آینده 200,000 کودک زیر سن 5 سال از سوی 800 واکسیناتور واکسین خواهد شد. د کتلوی معافیت د مندنو پر اساس د افغانستان په کچه 1.8 میلیون ماشومان د واکسین څخه پاتې شوی دی. نو د دې لپاره چې دا برنامه په سمه توګه تنظیم شي د بیگ کچ اپ پروګرام په 2 مرحلو کې تنظیم شوی. لومړۍ مرحله یې 3 میاشتې ده او په دې موده کې به 9 لکه ماشومان چې د 5 کلونو څخه یې عمرونه ښکته وي د 322 تنه مسلکي او با تجربه واکسیناتورانو لخوا واکسین شی. همزمان معظم حسین نماینده یونسف میگوید در افغانستان واکسیناتورهای زیاد قربانی شده و افغانستان دومین کشوری است که تا هنوز پولیو در آن مهار نشده است. با گفته وی در شماری از ولایت ها تعمیر معافیت کتلوی ساختند و در برخی از ولایت های دیگر نیز کار در این زمینه جریان دارد. در افغانستان واکسیناتورهای زیادی قربانی شدند و افغانستان دومین کشوری است که پولیو به گونه کامل در آن از بین نرفته است. ما در تلاش هستیم تا در برخی ولایت‌های افغانستان تعمیر معافیت کتلوی بسازیم. ساختمان معافیت کتلوی برزش $2 میلیون با کمک مالی یونسف در 5 طبقه که دارای تمام معیارهای صحی است ساخته شده و مسئولان از همه خانواده‌ها می‌خواهند تا کودکانشان را واکسین نمایند. حمدالله فطرت معاون سخنگوی امارت اسلامی در یک نوار شنیداری گفته که کمیسیون اقتصادی طرح 6 مجتمع زراعتی را که از سوی وزارت زراعت، آبیاری و مالداری تهیه شده در ولایت‌های هرات، ننگرهار و بلخ ارائه کرده است. در این نشست پس از انجام گفتگوهای همه جانبه این طرح از طرف کمیته فنی کمیسیون اقتصاد تایید شد و تصمیم نهایی آن به کمیسیون فنی واگذار گردید. مرجان فیضی گزارش می‌دهد. حمدالله فطرت معاون سخنگوی امارت اسلامی در یک نوار شنیداری گفته که کمیسیون اقتصادی طرح 6 مجتمع زراعتی را که از سوی وزارت زراعت، آبیاری و مالداری تهیه شده در ولایت‌های هرات، ننگرهار و بلخ ارائه کرده است. در این نشست پس از انجام گفتگوهای همه جانبه طرح مذکور از طرف کمیته فنی اقتصادی تایید شد و تصمیم نهایی آن به کمیسیون فنی واگذار شد. این مجتمع ها از طرف وزارت زراعت، آبیاری و مالداری در 4500 جریب زمین به هزینه نزدیک به 529 میلیون افغانی ساخته می شود. د اقتصادي کمیسیون د تخنیکی کمیټې نوبتي غونډې ته د کرنې اوبو لګولو او مالداري وزارت له لورې په هرات، هلمند، ننګرهار او بلخ ولایتونو کې د 6 کرنیزو نمایشي او ترویجي کمپلیکسونو د جوړولو طرحه وړاندې شوه. په غونډه کې تر هر اړخیز بحث وروسته یاد طرحه د اقتصادي کمیسیون د تخنیکی کمیټې د نظرونو په پام کې نیولو سره د تایید وړ وبلل شوه او نهایي تصمیم لپاره اقتصادي کمیسیون ته راجع شوه.
همچنان در این نشست وزارت زراعت، آبیاری و مالداری طرح استفاده از چوب جنگل های کشور را برای ساخت این مجتمع به کمیسیون فنی ارائه کرد و افزود که با عملی شدن کار این طرح مشکلات بزرگ کشاورزان مانند سبزخانه ها، سردخانه ها و پروسس فراورده های کشاورزیشان را تا جایی حل خواهد کرد. در افغانستان په اقتصاد کې ځکه افغانستان چې دی او زراعت په شمه مملکت دی او اصلا خلق دوی په زراعت کې کار کوي او د دې زراعت د پروسس لپاره د دې لپاره سردخانی د دې لپاره د نورو زراعتي د توکو خصوصا د صادراتو پیکیج پیکن ستاندرد او د دې میکانیزه کول دغه کمپلیکس چې دا ټول کارونه وشي نو دا به د افغانستان د زراعت لپاره ډیر مفید تمام شي. طرح این مجتمع ها در حال روی دست گرفته می شود که همواره کشاورزان و باغداران کشور بنابر نبود امکانات از فاسد شدن محصولاتشان شکایت داشتند. یک نمایشگاه علمی و فرهنگی در لیسه سلطان غیاث الدین غوری در ولایت هرات برگزار شده است. دانش آموزان در این نمایشگاه بیشتر از 300 گونه کاردستی خود را به نمایش گذاشتند. در گزارشی از همکارم عارف عدیل. این نمایشگاه لیسه سلطان غیاث الدین غوری در ولایت هرات است که دانش آموزان در آن 300 نوه کاردستی خود را به نمایش گذاشتند. صدای دانش آموز صنف نهم و یک برنامه نویس این لیسه است که یک وبسایت را نیز به شکل برنامه ساخته است. او میگوید که در تلاش ایجاد دستاوردهای بزرگ است. این دانش آموزان از حکومت سرپرست خواستار برگزاری بیشتر این گونه نمایشگاه ها هستند. یک وبسایت ساختیم به شکل اپلیکیشنی و امروز هم شما میتونید ببینید زیادتر درباره قطعات بس میکنیم و درباره گرافیک دیزاینر یک کارتونی درباره آینده و هدف‌ها درست کردیم و انشاءالله شما بعد از نمایشگاه دیده میتونید. پروژه به نام نورستان یعنی معرفی نورستان تحت نظر استاد سید حسیب نعیمی ما را به نمایشگاه آوردیم و نورستان رو میخوایم برای شما معرفی بگیرم. همزمان با این، مسئولان برگزار کننده این نمایشگاه هدف از برگزاری آن را حمایت از دانش آموزان می‌دانند. حدود 16 غرفه داریم که شاگردای ما پروژه های ابتکاری کارهای خلاقانه خود در اینجا برای 3 روز به نمایش گذاشتند. از سوی هم، مسئولان ریاست معارف هرات برگزاری نمایشگاه ها را در رشد دانش آموزان کارساز می‌دانند. برای شاگردان یک زمینه ایجاد میشه که اونها خواسته ها و داشته های فکریشان به انعکاس بگذارن، به نمایش بگذارن. از یک طرف اونها خوش میشن، از طرف دیگر زمینه رقابت سالم را در بین بقیه مکاتب ایجاد میکنه. گفتنی است که در این نمایشگاه علمی و فرهنگی بیش از 300 پروژه ابتکاری یا کاردستی دانش آموزان در بخش‌های گوناگون به مدت 3 روز به نمایش گذاشته می شود. مدیریت مبارزه با جرایم جنایی امنیه پروان 5 تن دوا و مواد ارتزاقی تاریخ گذشته را از بازار گردآوری و به آتش کشیده است. با گفته این مدیر این نهاد، مواد گردآوری شده مشمول دواهای غیرقانونی، مواد ارتزاقی و نوشابه های تاریخ گذشته است. سید رسول هوفیانی با جزئیات بیشتر. صاحبگل فیض الرحمن مدیر مبارزه با جرایم جنایی پروان میگوید که 200 قلم مواد ارتزاقی تاریخ گذشته و دواهای غیرقانونی را از شهر چاریکار گردآوری و آتش زدند. حدود یک هفته که در دکانها و دواخانه ها ادویه تاریخ تیر شده و مواد خوراکی تاریخ تیر شده بود همه را جمع‌آوری نموده و حالا آوردن در اینجا به حضور شما به حریق رساندن. در این حال مسئولان ریاست صحت عامه این ولایت میگویند که فروش دواهای غیر قانونی احتیاط آور و تاریخ گذشته را در این ولایت منع کردند. دواگانی چې هغه قسم قسم دي، که سر نافیل دي، که بریګبلین دي، که زیکاب دي، تابلیت ک دي، نو موږ ورته ویلي دي توصیه ده خپل د ستامې طریقه ورته شوې ده چې دغه مواد مضر دي. از سوی هم شماری از باشندگان این ولایت از اقدام ریاست صحت عامه پروان ابراز خرسندی کرده و از مسئولان این ولایت میخواهند که این روند را ادامه دهند. خواستار از این هستیم که دوای بی‌کیفیت دواخانه نظارت کنه، جدی بگیره، مواد مخدر جمع‌آوری کنن، به ضرر انسان‌هاست،
مواد خوراکه از قبیل نوشابه، بسکیت، پاپور، هر چیز که کیفیت نداره تاریخش تیر شد باید جمع شود، عریق شود. به گفته مسئولان محلی این ولایت، قرار است این روند در ولسوالی های این ولایت نیز آغاز شود. جو بایدن رئیس جمهور آمریکا در نشست مجمع عمومی از سازمان ملل با اشاره به جنگ اوکراین گفته که آمریکا بقای اوکراین را به حیث یک ملت آزاد تضمین کرده و اکنون یک جنگ سیاسی در برابر آن کشور در حال شکل گیری است. از سوی دیگر بایدن در این نشست در مورد یک ساله شدن جنگ غزه نیز سخن زده و حماس را مقصر این جنگ معرفی کرده است و در همین حال مسعود پزشکیان رئیس جمهور ایران در این نشست خواستار تأمین فوری آتش بس در غزه شده است. جزئیات بیشتر خبرهای جهان از مریم تیموری. جو بایدن رئیس جمهور ایالات متحده در آخرین سخنرانی خود به حیث رئیس جمهور آمریکا در 79مین نشست مجمع عمومی سازمان ملل گفته که ایالات متحده بقای اوکراین را به حیث یک کشور آزاد تضمین کرده است. وی همچنان گفته که ولادیمیر زلنسکی این هفته در ایالات متحده حضور دارد تا مهمترین متحدش را قانع کند که کشورش هنوز توانایی دستیابی به پیروزی را در این جنگ نزدیک به 2 سال دارد. بایدن در این نشست به تلاش پوتین برای تضعیف ائتلاف نظامی غرب اشاره کرده و افزوده که ناتو اکنون بزرگتر، قویتر و متحدتر از همیشه است. خبر خوب این است که امروز جنگ پوتین شکست خورده است. روسیه می‌خواست تا اوکراین را تسخیر کند، اما اوکراین هنوز آزاد است. همچنین روسیه قصد داشت ناتو را محدود کند، اما ناتو قوی‌تر، متحدتر و بزرگتر از هر زمان دیگر است با 2 عضو جدید، فنلند و سوئیس. از سوی دیگر وی در این نشست به 1 سال شدن جنگ غزه اشاره نموده و خواستار تشکیل 2 دولت اسرائیل و فلسطین شده است. غیر نظامیانی که در جنگ غزه جان باختند خواستار این جنگ نبودند. بنابراین حالا زمان آن فرا رسیده است تا تمام طرفها برای برقراری آتش بس و آزادی گروگان‌ها تلاش نمایند. همزمان با این مسعود پزشکیان رئیس جمهور ایران با سخنرانی در این نشست خواستار توقف فوری خشونت‌ها در منطقه شده و برای برقراری آتش بس در غزه تاکید کرده است. پزشکیان در این نشست از مردم فلسطین خواسته که در یک کماپرسی سراسری آینده خود را تعیین کنند. بسم الله. مردم جهان در 1 سال گذشته ماهیت رژیم اسرائیل را دیدند و در 1 ماه گذشته مردم غزه را به خاک و خون کشیدند که بیشتر آنان کودکانند، ولی اسرائیل به نسل کشی، کودک کشی و جنایت جنگی میگوید. دفاع مشروع و مردم آزادی خواه که در شرق و غرب جهان به نسل کشی آنان اعتراض میکنند میگویند یهود ستیز و اسرائیل به گونه آشکار و پنهان از داعش و دیگر گروه های تروریستی حمایت میکند. در سوی دیگر رجب طیب اردوغان رئیس جمهور ترکیه در این نشست با اشاره به جنگ غزه گفته است که با ادامه حمله های اسرائیل غزه به بزرگترین گورستان جهان برای زنان و کودکان مبدل شده است. دوست و کاردش فلسطینین تمثیلچیسینی با ادامه حمله های اسرائیل غزه به بزرگترین گورستان جهان برای زنان و کودکان مبدل شده است. در این مدت بیش از 17000 کودک بر اثر گلوله و بم های اسرائیلی جان باخته اند. این نشست در حال برگزار شده که جنگ میان اسرائیل و حزب الله و جنگ اسرائیل حماس در غزه افزایش یافته و در آخرین حمله اسرائیل به لبنان 500 تن جان باخته است. و پایان این مجموعه خبری. بقیه لحظات به کامتان. بدرود.